بیننده های عزیز، تشکر از همراهی شما. فعلا ما به طرف شهر روان هستم، از شهر بیرون شده بودیم، آمدیم به مدیریت یا ریاست مواد نفتی. اینجا متاسفانه موفق نشدیم به یک صحبت مسئولی نداشته باشیم. خب به هر صورت امیدوار هستم یک روز اجازه ازیر پیدا کنن که صحبت کنن. چی خوب است که بریم از زیبایی های شهر بخش دوم برنامه را شروع. بیننده های عزیز، عملا آمدیم در جایی که خرید فروش بود، چبلی و وسایل دیگه مورد نیاز مردم و فروش میرسه و خوبی است که فضل خدا در روز چهارم یا پنجم عید ما قرار داریم. مردم با مو جمع جوشی که دارن میان به داخل شهر بدون کدام نگرانی و اینجا وسایل مورد نظر خدا خریداری میکنن. اگرچه چهارم یا پنجم عید است و قدر بازار گرم نیست، اما ویژگی همی است که تمام دوکان ها باز است و مردم به فکر آرام تا فعلا کار خود میکنن، هیچ نگرانی وجود نداره. چطور از پنجم یا ششم عید بازار چطور است؟ خوب است دیگه، نسبت به شرایط بازم خوبتر است دیگه. خب دوستا هستن کم تشویق میکنن شما را. قربانتان. بخیر باشین. جناب خاری صاحب، میشه بگوین که وضعیت کمی نگران کننده از اطراف شهر، اما آنچه که در شهر دیده میشه اصلا احساس میکنه هیچ گپی نیست. این در جمع خوشی مردم حساب میشه یا نه که مردم نگران هستن؟ ولی هم در جمع خوشی حساب میشه، هم نگران هستن. در اطراف شهرم که هست برادرهای ما هستن دیگه، از بند جامعه ما شما هستن. اونایی که نارام هستن ما هم نارام هستیم بایشن. و در حساب تجارت و کسب کارم تاثیرات خیلی فرمانی داره دیگه. داره. اما این جمع جوشه که میبینیم باز هم امید برای زندگی پیدا میشه. بله. امید از یک مثال زندگیش ایلمی سی روزید بود. در بازار مثال پارک ارسایی که ما رفتیم، یک امید دوباره بر ما پیدا شد نسبت به اشاره تو جنگ و ناجاری ای وطن. خاص شما من هست یک جوان شهر، از حکومت چی است؟ یعنی هم میشه اعتماد کرد بالای حکومت و انگیزه وجود داره که جوان ها و مردم ما از حکومت خود حمایت کنن و نگذارن خدا نخواسته جنگ به اندازه شود که به داخل شهر برسه و مردم ما بینان شوند، بیروزگار شوند؟ به نظر شخصی من، تا جایی که از هر چیز در این وطن تجربه کردیم، از همه بهتر به جوانای افغانستان، به ملت رنجیده افغانستانی خوب است که از این حکومت با همه کمی و کاستی هایی که دارن حمایت کنن، پالش استاد شوند تا که می جنگ و خشونت خاتمه پیدا کنن، وطن ما به یک جای برسه که بهتر. باور کنید که بسیار درد داریم دیگه، به نهایت. اگر شما در گفتگوی صلح منحیث یکی از مذاکره کننده می بودین از طرف افغانستان، با جنای مقابل چی می گفتین؟ چی می کردین؟ صلح می کردین یا نه که می گفتین که نه، شما مورد قبول نیستین؟ والا تا جایی که به نظر شخصیم باشه، به هر قیمتی که می شد صلح می کردین. در طول 40 سال جنگ چیزی خوبی ندیدیم. جنگ به معنای ویرانی، بدبختی، نیستی و نابودی است. قربان دیگه، تا که میتونیم باید صلح کنیم. به نظر شخصی ما صلح بهترین گزینه است برای وطن. دقیقا برادر عزیز، ما بهترین گزینه صلح میدانن و صلح هم پرنده زخمی است که معلوم است کجا نشسته و امید مردم هم صلح است. پس خواهش ما همی است که برادرای عزیزی که ناراض هستن و اونهایی که راضی هستن، پس بیاین صلح پیش روی بگیریم تا مردم ما این جگرخونی که دارن سر روحیشان تاثیر منفی گذاشته به خوشی تبدیل شود و بتونن به فکر آرام به طرف کاروبار خود بین و مادر پریشان نباشه که فرزندش ناوخ شد، چرا به خانه نامد، او از تشویش زیاد به مرضای گوناگون گرفتار شد، یا پدر منتظر از این نباشه خدای نخواسته که چی وقت این وطن برباد میشه که او یک طرف فرار کنه. و تجار ما که امروز اکثریتشان از
سرمایه خود فرار دادن از این وطن و هر روزم پول از این مملکت گم میشه. روز فرا برسه که همگی کنار هم باشن و زندگی کنن. میریم به جاهای دیگه. تشکر از شما، سلامت باشین و زمانی که میبینیم خواهرای ما، مادرای ما، برادرای عزیز ما در شهر میان و در این ساحات خریداری میکنن، واقعا خوش میشیم از این موضوع. و میبینین همه مارکت های داخل شهر باز است و مردم نرمال مصروف کاروبار خود هستن، اصلا هیچ تشویشی وجود نداره. خرد و کلان کار میکنن، زحمت میکشن تا ای که بتانن امو روزگار خود پیش ببرن. اینجا هم یک رسته خیلی مشهور است در شهر مزار شریف. هر کسی که از هر جای بیایی اگر دوای یونانی کار داره حتما سر به اینجا میزنه. میخواییم با یک از هموطنهای عزیز ما صحبت کنیم که کاروبارشان چطور است و چقدر رضایت دارن از آنچه که حکومت برشان فراهم ساخته و اگر ناراحت هستن از کدام بخش ناراحت هستن. سلام برسه. سلام علیکم و رحمت الله و خیرتون. خوب هستین بزرگوار؟ سعدمند هستین. سلامت باشین. تشکر. میبینیم که دکان باز است و شما به فکر آرام کار میکنین، علتش چی بوده؟ علتش همیست که فعلا خود شهر مزار شده گپ نیسته، اما اطرافان امن است دیگه. شهر بغل انشاءالله داخل شهر مزار شده امن است انشاءالله. شما به اطراف رفتین دیدین وضعیت از چی قرار است یا تنها شنیدین؟ ما شنیدیم، خودمون نرفتیم. تال نرفتین. خواست شما از حکومت چی است که پروسه صلح به کجا برسه؟ آیا صلح شوه نشوه؟ صلح شوه، صلح میست، باید صلح شوه. در صلح کلگی نیاز داره تمام مردم، صلح نباشه هیچ کار نمیشه. صلح خوب است، صلح شوه. بالای کار شما چی تاثیر گذاشته ناامنی؟ ناامنی فعلا در اطراف که از مردم ها نمیه، یه طرف کمتون سودای ما کم شده، سابق کرده کمتر شده. این رسته به نام رسته چی یاد میشه؟ رسته غربندی. غربندی رسته اتاریا. معمولا دوای یونانی همینجا فروش میشه؟ بله. بسته شهر مزار همینجا اونده فروشی میرسته است. اونده فروشی است. از کجا کجا نزد شما میامدن؟ از ولسوالی ها میامدن، بلخ، شلگر، دیگم سمت شمال اکثرش در شهر مزار میامدن، سودشان رو میبرن. و هموطنهای عزیز ما بدون کدام نگرانی به داخل شهر میان و خریداری خودم میکنن، دوباره به طرف خانه میرن. اما تشویش هم وجود داره از این که فرار سرمایه از وطن شروع شده و هر روز هر جوانی که از این مملکت بیرون میشه، فکر کنین که یک خشت از دیوار این مملکت کم میشه و نیرویی که این وطن هم میسازه او جوان است که متاسفانه میبینیم خارج از مرزها یا در پشت مرزهای دیگه کشورها هزارها جوان متاسفانه اونجا گیر ماندن، نه او طرف رفته میتونن و نه پس دوباره به وطن خود میان. اگر این طرف بیان درگیری او طرف برن و رنج و غم. میخواییم با این جوان عزیز ما صحبت داشته باشیم که یا چطور تا به حال از این وطن بیرون نرفتن و انتخاب کردن که باید هم اینجا باشن. سلام. سلام علیکم. خوب هستین شما؟ سلامت باشین. سلامت باشین، بخیر باشین. میشه معرفی شیم و بگوین که چی انگیزه باید شد که شما تا امروز در این مملکت باشین؟ با عرض سلام، اسم من نواب رحیمی، یک تن از دکانداران شهر مزار شریف عطاری. عطاری رسته غربندی؟ بله. بسیار خوب. تال انگیزه براتون پیدا نشده که باید برین به خارج؟ چه خوب بلند منزلا داره، چه خوب باغا داره، گوجه پیسه در درخت ها هست، رفته؟ همین وطن خود ما خوب است. پشت یک مشت خاکش دت میاره؟ بله. اما کسایی هستن که فعلا در مرزها باقی ماندن، سوختن و شکمشان گرسنه هست، میگن که اونجا میرن همه چیز براشان مایاس، همون طور است؟ نه، تو گپ نیست، او نیده دیگه. ندیده؟ نه، زور نه. شما خواهی چیزی که دیدین کمش قصه کنین که او نرن اون طرف؟ همه سختی های خدا داره دیگه. داره؟ بله. اگر اوجا پیسه در درخت ها می بود یا کشت می شود شما نمی آمدین؟ نه، نمی آمدین. چی سختی ها رو دیدین وقتی که قاچاقی رفتین یا رسمی رفتین؟ سختی قاچاقی گشنه میمونی، تشنه میمونی، دوزدار دارم، این گپ ها است. شما کدامش را دیدین؟ دوزه دیدین یا گشنگی را؟ کلگیش را دیدین. کلگیش را؟ آفتاب بسیار سوزان هم داره. آفتاب سوزان هم داره. چطور به وطن آمدین؟ آمده هم تا دل مرزاد آمده دوباره تا وطن خواهد. بله. یعنی اینجا هنوز هم امید بر زندگی وجود داره؟ بله، چرا نداره، 100%. خواست از حکومت چی هست؟ از حکومت یک سال بیاره.
زمانی که به داخل شهر میشی و شور و شوق مردم رو میبینی و به قدر راحت گشت و گذار میکنن، به این فکر میشی که اگر روز صلح به این وطن بیاید و امنیت برقرار شود، چقدر تعداد مردم افزوده میشه و چقدر مردم راحت میتونن قدم بزنن. زمانی که من میبینم به جمع جوش، احساس میکنم که هیچ گپی نیست، چهار اطراف شهر هم خیر خیراتی است. اما متاسفانه مشکلات وجود داره در اطراف شهر. امیدوار هستم با آمدن صلح پدیده جنگ از بین بره و مردم ما راحت شود. هر هموطنم که داخل شهر می به خاطر کار کردن، زحمت کشیدن، فقط یک امید آرزو داره که روز صلح بیاید. و صلح هم کبوتری شد که پرواز کرد اما جای نشستنش هنوز هم معلوم نیست. و آنچه که بر من خیلی جالب تمام شدی بود، زمانی که در این قسمت شهر آمدم متوجه شدم که مادرای قهرمان ما، خواهرای قهرمان ما در کنار پدرای قهرمان ما که در بخش تنظیف سرسبزی شهرداری مزار شریف هستند، دوشا دوش کار میکنن، زحمت میکشن و این بر من خیلی خیلی جالب تمام شد و خیلی خوشایند بود. ای کاش هر هموطن عزیزم بتانه در کنار شهرداری، در کنار تنظیف، در کنار پرسنل که وجود دارد، شانه به شانه کار کنند، زحمت بکشند. برادر ما عرق میریزه، شهر پاک میکنه و او خواهر ما هم روزه جارو میکنه تا این شهر پاک باشد. هر کدام یا یک آرزوی می داشته باشند. چطور است کاکا جان؟ سلام علیکم. جور است. خوب هستی؟ ایدای گذشته رو تبریک میگم برای تان. سلامت باشی. بخیر. این چطور سپری شد؟ بخیر خود. خدا مهربان از آرامی و وطن ما رو خدا آرام داشته باشه، اگه سول و آرامی رو بیاره. در غیر از اگر کسی سول قبول نداره، خداوند عالم نیست رو نابودش کنه که وطن آرام باشه. آمین آمین آمین. 25 ساله که ما در افغانستان آمدیم از طریق ایران. دست کرزه درد نکنه که ما برایش خانه میده، زندگی میده، ولی که برای ما تنوز هیچ چیز داده نشده. ولی 25 ساله ما در مزار شریف هستم که با خاطر سول، با خاطر آرامی هرچنی گوش خونه میلی که کی آرامی شه و کی سول شه و روز تو روز بدتر شده ما را. ایرم از افغانستان در هر کشور، در هر رئیس، در هر رئیس جمهوری که هسته بیش نوه که بالاخره ما سول میخوایی، آرامی میخوایی، دیگه کشت خون نمیخوایی. خداش دیگه فروخته نشه ما، دیگه ما از خورم مر میدارم که خدا کنه مر تمام مردم بیشت. ما گوش خور میلی که کدام روز آرامی شوه که ما نان در خوشی بخوری، بچه های ما کشته نشه و دخترای ما آزاد گشته بیتنه. ما بچه های ما در خانه، دخترای ما در خانه، ما خود ما اصلی کار خود ما هستم. خدا شایده ما شما هسته این 5000 ما شما بالا باره از ما دفاع شوه، مقصد آرامی رو میخوای. در جای خودت کار میکنم؟ سلامتی. فکر که من کارگر شهر هستم. بله بله بچه. ننگ نیست؟ ننگ نیست، افتخار است. یکی توزی ننگ است، آفر نان میخورم، پیسی حلال میخوایم بچه ما. بایی که بیاین شما مثلا با جارو کردن از این که من این ورق جارو میکنم کم نمیشه ما شما. نه نه اصلا من دنیا تشکر خدا مملکت منو آرامی بله، کلی سرباز ملت منو من شب و روز دعا میکنم خدا اینا جور بشه که ما در سایه اینا بشه. مثلا نمیگم که مثلا تو اوغان، تاجیک، آزاره و ازبک باید یک ساخت بشه، یک دین بشه، یک مذهب بشه. خدا شایده کسایی خیلی ما داروی سرک میگه زانای فلانی داروی سرک میگره، من نمیخواد که سخی جان شو این مردانه دفاع کنی، باید از هم دیگر، از خونی هم دیگر که دفاع کنی بچه من. سلامتی بچه من. محفظ رو فکر کنین که من در بخش تنظیف کار میکنم، رای مصاحبه کنین. چی رقم مصاحبه میکنین امروی ما؟ چی میگین به من؟ من بچه بشما میکنم نویشه. چی سوال میکنین؟ من سوال میکنم بچه غیرت برامده دلاب سرک. شما سلامت باشین خبرنگار سر. این حال مایک پیش من پیش دان ما بگید. تشکر مادر جان. ما ایره که در سما گرفتیم ننگ نمیکنیم، شرم نمیکنیم. آفرین. کسی که در پاک کردن شهر خود، در نظافت شهر خود ننگ میکنه، او را بی‌غیرتی میدانه که شهرش پاک کنه، واقعا که در جمع انسان حساب نمیشه دیگه. هر شهروندی که در شهر زندگی میکنه، این شهر بالاش حق داره که شهر خود باید پاک کنه. بله بله. وقتی که ما این جمع جوش مردم رو میبینیم خیلی خوش میشه مادر جان. خیلی خوشحال میشم. من اتفاقا همین جوانایی که اینجا هستن به یک امید هستن که سبا روز آرامی شود. نگریزن از وطن، نران. حال صدها جوان ما در مرزها از بین میره مادر. خدا شایده، خدا شایده صدها جوانای ما، صدها دخترای ما، صدها خانمای ما باید از کل افتخار میکنیم بخیر. شما بخیر باشین. دستایتان از بوسیدن است. خداوند براتون قوت بیشتر بده. الهی آمین. تشکر. بخیر باشید. تشکر. سلام.
تشکر.